و احسان نمودهای هم دارد. برای آسان بیان کردن قسمت هایی که در احسان داخل می شوند، احسان در عبادت به مثل دعا، نماز، روزه و دیگر عبادت هایی را که با حضور قلب، با اخلاص، با توکل، با محبت انجام می دهد. یعنی که احسان در معامله با مردم، احسان در معامله با مردم، با اهل خانواده، با همسایگان، با دوستان، حتی با دشمنان نیکوکاری کردن. احسان با حیوانات، به آنها ظلم نکردن، بر آنها غذا دادن، آنها را محکم نکردن، آنها را آزاد ندادن. احسان با خود ای بنده، با خود. و احسان با خود چگونه است؟ خود را از گناه و معصیت دوری کردن، پرهیزگاری را پیشه نمودن، نفس را بستن، هر چی که نفس میخواهد از آن پیروی نکردن. و درسته که نفس انسان را به سوی هلاکت میبرد، فاسدش میکند، گمراهش میسازد. همین است که رسول الله صلی الله علیه و آله گفت که در حدیث فرمودند که ان فی الجسد مضغه، به درسته که در جسد انسان، در جسم انسان یک مضغه، یک گوشتپاره است. اذا صلح الجسد كله، اگر این گوشتپاره صالح نیکو شود، تمام بدن انسان صالح و نیکو میگردد. از این برمیآید که قلب های ما که فاسد شده است، نیت های ما که فاسد شده است، ما که از آن مشاهده ای که باید نسبت پروردگار داشته باشیم دور گشته است، تقوای الهی از قلب ما کم شده است. همین است که دیگر گناه و معصیت برای ما عادی شده است، هر کار دیگر برای ما عادی شده است. حتی شاید بعضی از مردم شاید اینو گناه هم نپندارن. پناه به سوی الله، پروردگار ما را اصلاح نما. در ادامه حدیث فرمود ان فی الجسد مضغه اذا صلح الجسد كله اذا فسدت، اگر فاسد شد تمام جسد انسان فاسد می شود. پس ای بنده، برادر و خواهر گرامی، پس عملهای مراقب عملهای خودت باش. پس نظر بکن، یک بار با خود بنشین، بیاندیش، نظر کن تو در کدام مرحله قرار داری، در کجا قرار داری، کجا رفته ایستاده ای، از پی چی هستی؟ آیا میخواهی که با این نوش و نعمت دنیا این مراحل رو به دست بیاری؟ آیا میخواهی که با این شهواتی که از آن پیروی مینمایی، نفس پرستی میکنی، گناه و معصیت رو انجام دهی، تو میخواهی به کجا برسی؟ به کجا میخواهی برسی؟ گناه کردی، معصیت کردی، عملهایی که شریعت رو منع کرد آن رو انجام دادی. تو میخواهی به این راه با خوشبختی برسی؟ تو میخواهی در این راه خوشحال و خوشنود باشی؟ باور کن هر کسی راه خوشنودی رو میکوبد، اما راه نادرست رو انتخاب مینماید. هر کسی میخواد در این دنیا خوشحال باشد، خوشبخت باشد، خوشنود باشد. چی برادر، چی خواهر، نه تنها خواهران، هر کسی خوشحالی و خوشبختی رو میخواهد، ولی که راه رو درست انتخاب نکردیم، راه رو غلط انتخاب کردیم و در این غلطی گمراه شدیم و گمراه کردیم. الله المستعان. پروردگار ما را اصلاح نما، ما را از بر جمله بندگان نیکومند خود قرار بده. بر ما توفیق بده که سبب هدایت بندگان بگردیم، نه سبب گمراهی. پروردگار از هر گونه فسادی ما را رهایی ببخش و این مرتبه احسان و ایمان که از پروردگار ما را از این مرتبه ها بی نصیب مگردان. توفیق بده، هدایت نما. و درست که پروردگار هر کسی را که تو هدایت نمایی، هیچ کسی او را گمراه کردن نمیتواند. پروردگار ما را شامل رحمت خود قرار بده.